جهاد طبیعی یعنی که مثل زینب با سخن و رفتارت بشی تو یار مکتب. جهاد طبیعی یعنی که مثل زینب با سخن و رفتارت بشی تو یار مکتب. جهاد طبیعی یعنی که حق روشن شه، صفحه شخصیت حتی مصیبت دشمن شه. تو این جنگ نرم، تو این وقت تن، تو این جنگ نرم، تو این وقت تنگ، واسه ارزشات با گوشیت بجنگ، با گوشیت بجنگ. به خدا میشه که هنوزم باید اینو رفیق بدونی، تو فضای مجازی میشه پای کار حسین بمونی، پای کار حسین. بخون با من. به خدا میشه که هنوزم باید اینو رفیق بدونی، تو فضای مجازی میشه پای کار حسین بمونی. جهان مجازی شده، عشق حقیقی حسین. جهان مجازی شده، رفیق زیاده ولی رفیق صمیمی. آره والله رفیق صمیمی. جهان مجازی شده، جهان مجازی شده، عشق حقیقی. جهان مجازی شده، عشق حقیقی. رفیق زیاده ولی رفیق زیاده ولی رفیق صمیمی حسین، رفیق صمیمی. جهاد طبیعی معنی نام زینب یعنی یه چیزی مثل خطبه شام. جهاد طبیعی معنی نام زینب یعنی یه چیزی مثل خطبه شام زینب. جهاد طبیعی یعنی قلم برداری برا دفاع از دینت، تو یه قدم برداری تو این جنگ نرم، تو این وقت تنگ. پاشو کاری کن، با فتنه بجنگ، تو فضای مجازی رفیق نده وقت تو بی خود هدر. تو فضای مجازی رفیق نده وقت تو بی خود هدر. بگو از مکتب کربلا یه ثواب جهادی ببر، یه ثواب جهادی ببر. جهان مجازی شده، عشق حقیقی حسین. جهان مجازی شده، عشق حقیقی. رفیق زیاده ولی رفیق زیاده ولی رفیق صمیمی. جهان مجازی شده، عشق حقیقی حسین. رفیق زیاده ولی رفیق صمیمی حسین. جهاد طبیعی یعنی کلام قرآن تو هیئتت بشناسن، شمر و یزید دوران. جهاد طبیعی
یعنی بیان دینت، یعنی بترسن از این روزه با تبیین. هیئت یعنی عشق تمرین ظهور، هیئت یعنی تمرین ظهور. باید شور ما باشه با شعور، یه کاری کنیم این هیئتا بشه مرکز ترویج دین. غم و راه حسین با همه علمش نمونه رو زمین. جهان مجازی شده، عشق حقیقی حسین. بگو جهان مجازی شده، عشق حقیقی حسین. رفیق زیاده، رفیق زیاده ولی رفیق صمیمی حسین. حسین آقا حسین.